خدا دلواپست شدیم کجایی؟ خدا جونم یه وقت خوابت نبرده؟ خدا خیلی پیام دادیم ندیدی، دعاهامون یه عمر سین نخورده. خدا جونم خبر بده کجایی؟ خبر از تو یا حتی نعمتات نیست. خدا جونم یه بار چک کن که شاید دستت خورده رفتیم توی بلک لیست. سیل اومد، بیکاری اومد، مریضی، مردم کلیه میفروختن نبودی، دریاچه ها و رودا خشک خوش شد دیگه، جنگل ها هم سوختن نبودی. خدا نگهدارت، ولیکن خداییش حق ما این زندگی بود. یعنی جنگل ها و سرسبزی ها هم مثل دریاچه هامون میشه نابود. راستی بارون اگر خواستی بباره یا نعمت خواستی بفرستی برامون، یه وقت سر و صدا نداشته باشه. آخه تو خواب نازن مسئولان.